اول ماه مه هم فرا رسید و گذشت. کارگران در ایران چه میکنند و چی میگن؟ اسماعیل بخشی به عنوان یکی از فعالین جنبش کارگری در ایران ارزیابیش از اوضاع کنونی چیست؟ پهلوی هم پیامی برای اول ماه مه داد. یکی نیست بهش بگه شما چرا نه به کار پیوستی نه به کارگر شدی؟ بالاخره علم بهتره یا ثروت؟ ببخشید این روزا سوال مهمتری داریم. مبارزه مدنی مهمتره یا مبارزه مسلحانه؟ فراخ نگهدار تو 79 سالگی چرا هنوز بازنشست نمیشه؟ اصلا مهم هست یا نه؟ شکاف بین داخل و خارج از کجا ناشی میشه؟ آیا اساساً اتحادی بین داخل و خارج وجود داشته؟ پیام منوچهر بختیاری از زندان چی میگه؟ چه نکاتی داشت و چرا باعث شد بیفته تو تیررس فحاشی هواداران پهلوی؟ ماجرای پیام تند و صریح گوهر عشقی مادر زنده یاد ستار بهشتی بیرج مصداقی و اطرافیانش چیست؟ پویا پسر کسی است و آن کس من هستم. این جمله از طرف چه کسی گفته شد؟ اون فردی که به رضا پهلوی سوس پاشیده بود بالاخره کی بود و آخرین خبر از دادگاه مسعودی در کانادا چیست؟ شادی امین هستم و در این بخش برنامه ولتاژ دلم میخواد که به این سوالات پاسخ بدم. برای از تمام کسایی که تازه برای اولین بار هست به این کانال اومدن تقاضا میکنم که دکمه سابسکرایب رو بزنن. در عین حال اگر از برنامه خوشتون اومد برای دوستان آشنایانتون بفرستین. مهمتر از اون اگر دوست دارید این برنامه رو پخش ماهواره‌ایشو به ویژه با توجه به وضعیت قطعی اینترنت برای ایران پشتیبانی بکنید، لطفاً دکمه جوین رو بزنید و هر چقدر که دوست دارید ماهانه به این امر کمک بکنید. در عین حال شیوه پرداخت از طریق پیپال در کپشن زیر همین ویدیو اومده و میتونید از اون طریق نیز کمک‌های خودتون رو ارسال بکنید. فراموش نکنید که با گذاشتن لایک و کامنت باعث میشین که یوتیوب این برنامه رو به عده بیشتری معرفی بکنه و این صداها بیشتر شنیده بشه. اول ماه مه امسال با سالهای دیگه متفاوت بود. روز جهانی کارگر در پس یک جنگ و در پس یک کشتار عظیم برگزار شد. در شرایط نه جنگ نه صلحی که درش به سر میبریم و جامعه بزرگترین بحران و هولناکترین وضعیتی که میلیون ها نفر رو درگیر خودش کرده رو تجربه میکنه. بسیاری از کارگران در شرایط بسیار وخیم اقتصادی به سر میبرن. خیلی از شغل‌ها نابود شده. همونطور که فعالین کارگری از داخل گزارش میدن بسیاری از کارخانه‌ها و مراکز تولیدی تعطیل شده به دلیل بمباران یک سری از صنایع مادر یا زیرساخت‌های مادر. متاسفانه بسیاری از کارخانه‌های کوچیک هم کارگران رو اخراج کرد. یعنی ما با از دست رفتن میلیون‌ها شغل، یعنی میلیون‌ها خانواده که امروز سرپناهشون رو قادر به تأمین مخارجش نیستن، قادر به تأمین شکم بچه‌هاشون نیستن و حقوقی آخر ماه اساساً دریافت نمی‌کنن که بتونن خرج زندگیشون رو از اون طریق تأمین بکنن. به دلیل قطعی اینترنت هم شغلشون رو عده بسیاری از دست دادن. وقتی همه این فجایع رو نگاه کنیم، بذاریم کنار خرابی‌ها و کشته‌های جنگ، بذاریم کنار کشته‌ها و جانباختگان اعتراضات دیما، می‌بینیم که این جامعه چقدر غم‌ها و دردها و ضربات عظیمی رو به پیکر خودش تحمل کرده و برای همین هستش که آنچه که در داخل ایران میگذره و آن غمی و دردی و خشمی که مردم امروز دارن و استیصالی که بر بخشی از جامعه حاکمه باعثی راه حل هایی پیدا بشه برای عبور از این وضعیت. و به نظر من اونجایی که میایم پیام فعالان داخل رو بهش نگاه میکنیم، شاید کورسوی امیدی رو در اونجا پیدا میکنیم، راه حلایی رو از زبان آنها میشنویم که متاسفانه کمتر در خارج از کشور به بحث و گفتگو گذاشته شده. ببینیم خود فعالین این حوزه و به ویژه یکی از کسانی که به عنوان رهبر جنبش کارگری طی مبارزاتی که در هفت تپه کارگران هفت تپه ماها به پیش بردن، اسماعیل بخشی یکی از فعالین اصلی و سازمان دهندگان این اعتراضات بود که در مصاحبه‌ای با لیلا حسین زاده که خود فعال دانشجویی و فعال کارگری است و به تازگی به خارج از کشور اومده، همین سوال رو در تو اینکه او وضعیت رو چگونه می‌بینه با او مطرح میکنه و انتظاراتش از خارج از کشور رو ازش میپرسه که من توصیه میکنم که این مصاحبه رو نسخه کاملش رو حتما در یوتیوب برید و نگاه بکنید. در اونجا
بخشی بهش میگه که جنگ شر مطلقه، میگه که وضعیت بد بود، بیمه نبود، بهداشت نبود، آموزش نبود، بیکاری بود، گرانی بود، فقر بود، همه اینها بود. جنگ همه اینها رو صدها برابر بدتر کرده. زیر پوست شهر فاجعه رخ داده، فاجعه بیکاری، بی درآمدی، بی پولی، استیصال، اصلا گسست و فروپاشی روانی انسان ها. به اسماعیل بخشی معتقد هستش که آنچه که در دیماه رخ داد نباید مصادره میشد. ما به کارگران میگیم مستقل باشید. زمانی که میایید مثلا خیلی قشنگ 2 هفته اعتصاب سراسری رو با یه مصادره زیبا به فنا دادن، جوری که از تهش یه جنگ هم در اومد و این هم اوضاع کش. حالا خیلی اوضاعمون بهتر شد نسبت به قبل از دیما. وقتی میخواید اعتصاب کنید مطالباتتون رو با شمارا بگید، توی شعارهاتون به گونه‌ای شعار بدید که کسی نتونه شما رو مصادره کنه. و وقتی ما اون تشکل رو نداریم، استقلال لازم رو نتونستیم حفظ بکنیم و در عین حال شعارهامون اونقدر روشن نیست که میتونه مورد استفاده دیگران قرار بگیره و مصادره بشه، اونجا رو به عنوان یه خطر قلمداد میکنه و هشدار میده و میگه امروز هم در این وضعیت استیصال و آچمز بودن هستیم و نمیدونیم چیکار بکنیم، میخوایم اعتراض کنیم، میشه به مورد مصادره یه عده‌ای در خارج از کشور قرار میگیره. و این ترس واقعیه و این ترس به حق. میگه چرا من باید جانم فدا بشه برای اینکه یکی دیگه بیاد و به قدرت برسه. و این تاکید میکنه، میگه جان فدا نداری. بسیاری از شعارها همه میدونن سلبیه، ایجابی نیست. طرف میگه من 90% جان فدا دارم، یک نفرم نداری. عصر زندگی ما در قرن 21 دوران اگزیستانسیالیسم، اصلا دوران وجودگرایی، دوران زیست، دوران زندگیه. هیچ چیز غیر از این نداریم. چرا کسی باید جان خودش رو فدای کسی دیگر کنه؟ شعاری داده واسه که طرف مقابلش و طرف حاکم رو روش تاثیر بذاره. خیلی‌ها به خودشون میگیرن. پیام بخشی به گوش هر کارگری که برسه صدای آشناست، زبانی آشناست، از خودشه، رنج اون رو میشناسه، براش مبارزه کرده و هزینه داده. اینها اون چهره ها و رهبری های محلی هستن که در دل مبارزات این مردم و مبارزات کارگری یا مبارزات اقشار گوناگون اون جامعه شکل میگیرن و میان جلو. و این قاطعیت و موندن روی این که بایستی استقلال این طبقه در ایجاد تشکل‌هاش و در شکل شعارهاش بایستی توی مبارزات آتی مطرح بشه، به نظر من یکی از موضوعاتی است که ما در دوره زن زندگی آزادی هم باش روبرو بودیم. در دوره زن زندگی آزادی هم طبقه کارگر سوالات زیادی رو مطرح میکرد برای شرکت در این مبارزه. از یک سو مطرح میکردن که ما در خیابون‌ها هستن، طبقه کارگر وجود داره به شکل در واقع کارگرانی که معترضن و تو خیابون‌ها هستن، یا زنان کارگری که همه اینا هم که بورژوازی شهر و غیره نبودن. در واقع صحبت از این بود که ترکیب طبقاتی که در جامعه میبینیم کارگر هم توش هست، اما طبقه کارگر به عنوان طبقه وارد این مبارزه نشد تا سهمش رو به شکل برگزاری اعتصابات کارگری و غیره در اونجا نشون بده. حرفای بخشی بسیار مهمه، میاد و از داخل ایران این نکته رو مطرح میکنه، نکته‌ای که دوستان عزیز خیلی از ماها شاید به موقعش باید میگفتیم و نگفتیم. شاید فکر میکردیم الان وقتش، الان این همه کشته شدن، حالا بیایم علیه جریان پهلوی که بالاخره اسمش هم تو ایران صدا زده. عده زیادی قش کردن تحت تاثیر این شرایط. دست کم نگیرین این فشار رسانه‌ای رو، پروپاگاندا رو. عده‌ای رو وادار کردن که حرفشون رو پس بگیرن و به دامان پهلوی رجوع بکنن و به نوعی همون سیاست رو تقویت بکنن، از جنگ دفاع بکنن، صحبت از این بکنن که هیچ کس دیگه تو ایران نمونده، کسی نیست، همه کار شده. و بخشی داره پاسخ اونها رو میده. در واقع پاسخش اینه که ما هستیم، امیدوارم هستیم. این حرف چیه که میگه ما هر چی تلاش کردیم، 1000 راه، نمیدونم 1000 راه رفتیم. نه، ما چند تا راه بیشتر نرفت. 1000 راهی که میگن چند بار اومدیم تو خیابون، غیر از این کاری نکردیم. من امیدوارم کارگران، معلمان، طبقه فرودست، مزدبگیران، پرستاران، حتی دانشجویان و همه کسانی که حقوق بگیرن و
عرضم به حضور شما سرمایه‌دار نیستن. از وقایع دیماه به این ور درس عبرت. معنی نمیخوان بیان اعتراض کنن، تشکل درست کنن، قبلش یه 10-15 تا نماینده انتخاب کنن بین خودشون واسه هماهنگی ها. در این حال از خارج از کشور میخواد که حمایت بکنن، همان گونه که از مبارزات هفت تپه حمایت کردن بدون اینکه مصادرهش کنن. و البته دلیل این امر رو نه حسن نیت فعالین در خارج از کشور، بلکه به دلیل داشتن تشکل در اون دوره توسط کارگران هفت تپه عنوان میکنه. در واقع صحبت او این است که شعارهاتون رو اونقدر دقیق بدید و از حالت سلبی خارجش بکنید و اون شعارهایی رو بدید که خواسته ها و مطالبات شماست و بدونید که تنها خودتون هستید که میتونید به فکر خودتون باشین. با توجه به اینکه الان بحث جنگ هم داره کم کم از مد میفته، دفاع از جنگ، بحثای شکل گرفته حول اینکه بالاخره مبارزات در داخل ایران با جنگ که نشد جمهوری اسلامی سرنگون بشه، چجوری میشه این کارو کرد. نمونه از این بحثا رو میتونیم از آرش جودکی از کنگره آزادی ایران بشنویم که در یک مصاحبه عنوان میکنه که هر کسی که بعد از کشتار دیما بیاد صحبت از این بکنه که ما باید مبارزات مدنی رو ادامه بدیم، این یا داره به خودش دروغ میگه یا به ما دروغ میگه. اینو باید قبول کنیم. یعنی چیکار باید بکنم؟ من که سخته برای آدم از خودش صحبت کنه، چون که اینجا نشسته. اگه من اونجا بودم، ما به مرحله رسیدیم که مردم دیگه نمیشه. ببینید یه حکومتی که نشون داده اینجوری آدم میکشه، مردم دیگه نمیتونن با دست خالی برن و اعتراض کنن. ما وارد یک مرحله دفاع ملی شدیم. در واقع برای اینا مبارزه مدنی دیگه ممکن نیست و اساساً حالا مبارزه مدنی هم احتمالاً به هر مبارزه غیر مسلحانه تعبیر میکنن. و اینجا دقیقاً اسماعیل بخشی پاسخی رو که میده بدون اینکه شاید بدونه داره جواب اینو میده یا جواب افراد مشابه و احتمالاً میگه که اعتصاب. من راهی دیگه ای ندارم. ببین ما نه نیرویی داریم، نه اسلحه داریم، نه خوشمون میاد داشته باشیم، ولی به شدت میل به تغییر داریم. این جواب اون کسایی که میگن مبارزه مسلحانه. معلوم نیست راجع به کی حرف میزنن، کیا قراره این کارو بکنن، با کدوم امکانات و با کدوم آموزش و با کدوم سازماندهی و با کدوم مسئولیتی که باید اون جریان یا نهادی که این افراد رو در واقع تشویق میکنه به مبارزه بتونه بر عهده هم بگیره. میگه طبقه کارگر با دست از کار کشیدن ضربه میزنه به پیکر در واقع اقتصادی یک نظام و فلجش میکنه. اگه شما کارهای دیگه بلدین، اگه شما میخواین مسلحانه کاری بکنین، برید در جای خودش این مبارزه رو تقویت کنین. این تیکر رو من گفتم. او میگه من چیز دیگه ای نمیشناسم جز اعتصاب. و این در واقع اونجاییست که من میگم و ما میگیم که روند در واقع اون دیوار چینی که بین مبارزات غیر مسلحانه، مبارزات مدنی، مبارزاتی که مردم در صبح تا شب دارن تو زندگی عادیشون انجام میدن رو دعوت میکنه که متشکل صورت بگیره. این نکته بسیار مهمیه. یک، دعوت به تشکل. دو، دعوت به استقلال این تشکل‌ها. سه، دعوت به صراحت در طرح شعارهاشون. اینها اون چیزهایی است که در واقع در مردم ایران با تجربه دیما، با تجربه مصادره مبارزاتشون، با تجربه جنگ و دیدن این که چگونه به رنج اونها بی‌تفاوتی نشون داده میشه، اینها باعث شده مردم امروز یک جای دیگه ایستادن، هم نیروی خودشون رو دارن دقیق‌تر ارزیابی میکنن و هم به خارج از کشور به گونه دیگه نگاه میکنن. حالا اما توی این فضای پسا جنگ و بعد از کشتار دیما یک نگاه اصلاح طلبی داره یواشکی از اون زیرزیرا سر باز میکنه، به ویژه بعد از اینکه در واقع حس میکنن که ایده سرنگونی و یا جریانات علیه جمهوری اسلامی که خانه سرنگونی شدن امروز به حاشیه رونده شدن یا صدای کافی ندارن. در واقع وقتی راجع به نظریه اصلاح طلبی یا اصلاح طلبانه صحبت میکنیم در دور جدید، به این معنی است که از این روحیه جمعی جامعه حرکت میکنن که بالاخره دیماهی رخ داده، اعتراضات وسیع سرکوب شده به خونین ترین شکلی، یه جنگ پس از اون رخ داده، قرار بوده جمهوری اسلامی در مدت کوتاهی بندازه. نقطه عزیمتشون دقیقاً این دو اتفاقه، یعنی هم اعتراضات متاسفانه ناموفق دیماه که عملا نتونست به سرنگونی جمهوری اسلامی منجر بشه و از سوی دیگه جنگی که عملا نتونست. پس چه راهی رو میذاره؟ در واقع
این ایده رو تبلیغ میکنن که خب یا فکر به این ایده میرسن از سر 30 سال که اگر اون نشد، جنگ هم نتونست جمهوری اسلامی رو بنزه، پس به نظر میاد اصلا جمهوری اسلامی رفتنی نیست و باید سعی بکنیم فشار بیاریم که رفتار خودش رو یا در واقع عملکرد سیاسیش رو در رابطه با مردم تغییر بده. یکی از نمایندگان این جریان در خارج از کشور فرخ نگهداره که معرف حضور همتون هست. فرخ نگهدار معرف حضور خیلیاتون هست. من نمیخوام وارد تاریخچه‌اش بشم که تاریخ بسیار بسیار هولناک و مملو از نزدیکی به قدرت، دفاع از قدرت، دفاع از جناحین گوناگون حاکمیت، مخالفت با مخالفین جمهوری اسلامی و گفتمانی به شدت نزدیک به قدرت رو دنبال کرده در این سالها، هوادارش رو فراخوان داده برای حمایت از جمهوری اسلامی و همین امروز میده. همین امروز اومده و در یک مصاحبه تلویزیونی با صدای آمریکا وقتی ازش میپرسه که خب چجوری شما هنوز دنبال ظرفیت‌های درون نظام برای تغییر و دموکراتیزه شدن هستید، فرخ نگهدار چی بهش جواب میده؟ برمیگرده بهش میگه که این ظرفیت‌ها وجود داره و او ازش میپرسه. حتی امروز مصطفی تاجزاده هم میگه جمهوری اسلامی دیگه اصلاح پذیر نیست. من هر کسی این حرف بزنه من بهش خواهم گفت با عرض معذرت ببخشید، شما اگر معیار سنجش خودتون رو به جای یک هفته یا یک روز یا یک ماه به یک دهه تبدیل بکنید، یعنی یک کمی با گام زمان درازتر بخواید پیش برید، دچار خطاهایی که بعداً از اون پشیمون خواهید شد نخواهید شد. سازمان مجاهدین خلق روز 30 خرداد به این نتیجه رسید که این ماه خون خمینی سرنگونه، 10 سال ما رو به عقب انداخت. و حالا هم کسایی که امروز همین حرف رو میزنن و میگن که دیگه تمومه و غیره، با این که جنگ میاد و جمهوری اسلامی رو سرنگون میکنه ما رو دوباره 10 سال عقب انداختن. سوال اینه که خب سال 60 مجاهدین شما رو 10 سال عقب انداختن، چرا سال 70 10 سال گذشت دیگه، سال 70 چرا سرنگون نکردی آقای نگهدار؟ برای اینکه شما اون موقع هم داشتید از جمهوری اسلامی حمایت میکردید. شما یک فاز 62 تا 65 دارید که در واقع گیج میزنید، هم دستگیرتون کردن هم نمیدونید چه باید بکنید. بالاخره سال 65 سرنگونی جمهوری اسلامی رو بهش رأی میدید، ولی پس از اینکه عده زیادی از شما دستگیر شدن و غیره. اما دروغی که مطرح میکنه اینه که امروز هم هیچ شانس دیگه‌ای وجود نداره. جالبه اینایی که همشون معتقدن هیچ شانس دیگه‌ای وجود نداره. همه این سالها فرخ نگهدار ادعا میکنه که تلاش هایی که شده نشون داده که باید از ظرفیت های درون نظام استفاده کرد و ما دستاوردهای زیادی داشتیم. ایشون مثلا تاثیرات دستاورد جنبش زن زندگی آزادی رو احتمالاً جزء ظرفیت های نظام ارزیابی میکنه. فرخ نگهدار نمونه کسی است که در تمام این سالها در حفظ قدرت جمهوری اسلامی در خارج از کشور حتی قلم زدن و تلاش کردن که این گفتمانی رو که به کل جمهوری اسلامی دست نزنیم و دائم دنبال تغییراتی در درونش بودیم و واژه سرنگونی برای اینا در حد یک کابوس و واژه‌ای دردآور بود. باید بهش مبارزاتی که مردم دارن در داخل همین الان انجام میدن. سازمان نظام پرستاری از سوی پرستارا اعلام کرد که با وجود اینکه امکان دارن به دلیل شغلشون از اینترنت پرو استفاده بکنن، اما این اینترنت رو مادامی که همه مردم عادلانه از اینترنت برخوردار نیستن از دریافتش صرف نظر میکنن و حاضر نیستن که اینترنت پرو استفاده. اینا مقاومت‌هایی است که ما در گوشه و کنار ایران داریم میبینیم، صداهایی است که بلند و بلندتر میشه، اعتراضاتی است که میبینیم داره میره که باز شروع بشه. مردم به خودشون جرأت میدن که در مقابل این نقض حقوقشون به ویژه در مورد قطعی اینترنت بیشتر و بیشتر حرف بزنن و به این معنی به قول اسماعیل بخشی من امید دارم که این اتفاقات نه به دلیل آنطور که فرخ نگهدار دوباره سعی میکنه تبلیغ کنه ظرفیت‌های درون این نظام جنایتکار، بلکه ظرفیت‌هایی که درون این مردم وجود داره عمیقاً خواهان تغییر هستن و حاضر نیستن عقب بشینن، هرچند که ممکنه مکس‌هایی
گاهن طولانی رو مجبور بشن تحمل بکنن. آنچه که اسماعیل بخشی میگه وقتی میگه که من از مبارزه مدنی دفاع میکنم، مثلا اعتصاب اصلا هم ندارم، هم نمیخوام و من کارگر اعتصاب میفهمم، نه به معنی اصلاح طلبانش، به معنی اینکه شریان‌های اقتصادی این جامعه رو فلج بکنم، داره یک حرف مشخص میگه. اعتصاب مسالمت آمیزی که از دهن من میاد بیرون معناش رفرم یا اصلاح طلب بازی نیست. اصلاح طلبی خب اصلا یعنی آقا هی بزنن تو سرمون، ما آروم آروم بریم جلو تا ببینیم چی میشه، هی حرف بزنیم تا اینا یواش یواش یه چیزا رو تغییر بدن. من دارم میگم اعتصاب یعنی اعتصاب مسالمت، ما نریم جلوی گلولوی طرف. مسالمت آمیز تعطیلی کار. ببین ما ما 2 هفته تو بازار، ببین بازار این کارو کرد. بازاریایی که نمیتونه، بازاری که سرمایه خوابونده، مغازه اجاره کرده، یه روز نره سر کار اجارهشو نمیتونه بده. توجه دارید؟ اعتصاب کردن بازاریا. وقتی میبینیم که اسماعیل بخشی در توضیح وضعیت نگرانی خودش اعلام میکنه از این که میگه در یک حالت آچمزی قرار گرفتیم، یک حالت استیصال، اگه اعتصاب بکنیم یا کاری بکنیم به مصادره میشه، در واقع به دلیل نداشتن صدای مستقیم چه رو به خارج از کشور چه رو به مردم داخل ایران احساس میکنن، احساس خفگی که میگن همون در واقع انحصار رسانه‌ای است که ما بارها هشدار دادیم و تاثیر بسیار بسیار مخربی داره میذاره، حتی در اینکه آدم‌ها حس بکنن اگر وارد عرصه مبارزه بشن، اگه هزینه‌ای بدن، قرار توسط دیگران مصادره بشه، پس مکس میکنن تا زمانی که خودشون این قدرت رو داشته باشن. و برای اینکه این قدرت رو داشته باشن در وهله اول نیاز به رسانه دارن. اون کسانی که در خارج از کشور میخوان کمکی به جنبش کارگری بکنن، ایجاد رسانه است که همه گیرتر از ارگان‌های سازمانی این سازمان‌ها باشه و اینها موضوعات مهمی است که نه بحثش شده، نه براش امکانات جور شده، نه تلاش‌های جدی برای اینکه بشه در سطح حرفه‌ای در رقابت با رسانه اصلی با مردم حرف زد و حرف مردم رو منتقل کرد. در این اثنا پهلوی هم پیامی برای اول ماه مه داد. تعجب کردید؟ تعجب نکنید. تقریبا بیشتر سالها یه تبریکی گفته، ولی جالبه که همه اون هواداراش بدونن که پهلوی پیام تبریکش برای چه بوده. روز اول ماه مه در شیکاگو کارگران آمریکا در سال 1886 اگه اشتباه نکنم اعتصابی سازمان دادن علیه سرمایه‌داران، علیه دولت وقت، که برای در واقع استثماری که میشدن روزانه باید بین 10 تا 16 ساعت کار میکردن. این اعتراضات به شدت سرکوب شد، اما در سال 1889 انترناسیونال دوم برای اون عده از پادشاه دوستانی که نمیدونن بگم این اتحاد احزاب سوسیالیست و کارگری بود در سراسر جهان که انترناسیونال دو میادش چند سال بعد این روز رو به عنوان روز کارگر اعلام میکنه و در تمام جهان کارگران این روز رو جشن میگیرن، در این روز مبارزه میکنن، در این روز خواسته هاشون رو به شکل متشکل میان و تو خیابونا مطرح میکنن. و البته در زمان شاه روز اول ماه مه میدونین که دهه 30 به خصوص از سوی حزب توده فعالیت‌های زیادی از طریق سندیکاهایی که ایجاد کرده بودن در بین کارگران برای اول ماه مه صورت میگرفت. در عین حال پس از به خصوص سالهای 50 و غیره محمد رضا پهلوی این روز رو تبدیل کرده بود به یک روز رسمی و دولتی و از اون محتوایی که داشت سعی کردن اینا خالیش بکنن تا جایی که خود محمد رضا پهلوی میرفت پشت میکروفون و به جای کارگران حرف میزد. برای بار دوم در بزرگداشت روز کارگر بین‌المللی شرکت می‌کنم. در واقع ثروتمندترین فرد کشور میادش پشت میکروفون و برای کارگرایی که از صبح تا شب باید کار بکنن برای اینکه بتونن فقط زندگی بکنن حرف میزنه. در واقع صدای کارگران میشه صدای شاه. رضا پهلوی توی این پیامش میاد از
2500 سال نمیدونم دوباره شروع میکنه از هخامنشیان گفتن و غیره و دیگه از آموزه های زرتوش، خلاصه مثل حکایت خمینی شده که میگفت خدا هم کارگر است. اینم میگه که زرتوش تا دوران پر افتخار هخامنشیان خلاصه جایگاه کار و کارگر خیلی به عنوان یکی از اصلی ترین بازوان توسعه خلاصه همواره در تاریخ و فرهنگ ایرانی گرامی و ارجمند بوده. یکی نیست بهش بگه شما چرا نه به کار پیوستی نه به کارگر شدی. اما خب این تناقض همیشه بین حرف و عمل این بوده. میگه داریوش بزرگ 2500 سال پیش شخصا به امور کارگران و کارمندان زن و مرد شاغل در تخت جمشید رسیدگی میکرد و دستور پرداخت مستقیم حقوقشون رو میداد. خلاصه در دوران معاصر هم شاهد بازیابی این فرهنگ کهن بودیم، یعنی در دوران پدر و پدر بزرگم. قشنگم میگه پدر قبلا جرئت نداشت انقدر سریع از باباش و بابا بزرگش دفاع کنه. واقعا بهش هم مشتبه شده که مردم یادش رفته. ملتی که میان هنوز تو این خیابونای اروپا و آمریکا داد میزنن جاوید شاه، به نظر میاد در دنیای آزادم کسایی هستن که حرفای ما رو میخرن. میگه که در زمان پدرم با انقلاب سفید شاه و ملت رفاه و معیشت کارگران در مرکز توجه قرار گرفت. از تعیین کردن کارگران تو سود کارخونه تا تسهیل خرید مسکن و ایجاد امکانات آموزشی و غیره، همه اینا رو هم اسم میبره. برای کارگران وضعشون خوب بوده. یعنی من واقعا نمیدونم خمینی تونست با چه استدلالی این همه آدم رو پشت خواسته ها و شعاراش پیش ببره. سازمان های مخالف شاه با چه استدلالی تونسته این مردم بیارن توی خیابون ها و علیه رژیم شاه بسیج بکنه. من از این آقای صادق زیبا کلام خوشم نمیاد، از نه نظراتش نه خودش نه فرصت طلبی نهادینه شده ای که داره، ولی یه حرفی میزنه درست میگه در مورد زمانش. ببینید چی میگه. کاش میشد ازش پرسید که اعلی حضرت حالا که گذشت رفت شما چجوری حکومت کردی؟ چجوری حکومت میکردی اعلی حضرت که همه باهات مخالف بودن؟ آخه یه نفر پیدا نشد در تو طرفداری بکنه. اعلی حضرت بیدین باهات مخالف بود، بادین باهات مخالف بود، عرقخور باهات مخالف بود، مسجد برو باهات مخالف بود، کانون نویسندگان باهات مخالف بود، عبدالکریم لاهیجی باهات مخالف بود، شیرین عبادی باهات مخالف بود، دانشجوها مخالف بودن، روزنامه‌نگارا مخالف بودن. آخه چرا یه نفر با تو موافقه؟ تو چجوری حکومت میکردی؟ به ما هم یاد بده. یکم دقیق تر بشیم، بعد میبینیم که در 8 اردیبهشت سال 50 برای نمونه فقط کارگران جهانچیت کرج اعتصاب میکنن. اونجا 3 کارگر توسط ارتش شاهنشاهی کشته میشن. پاسخ اینها بود گلوله به اعتصاب کنندگان. اتفاقا جالبه مادر یکی از اونها که اسمش هست علی کارگر که اشتباه نکنم از کشته شدگان اون دوره، در مصاحبهش توی این روزنامه‌ای که مربوط به این ماجرا هستش، توی مصاحبهش میگه که پسرم تنها نوناور من بود. در سال 58 میگه 8 سالی که از کشته شدنش میگذره و هنوز ما شکایت کردیم همون موقع هیچ کس به وضعیت ما رسیدگی نکرده. برشک میخوام بگم وضعیت کارگران اگر خوب می بود که کارگران برای چی باید اعتصاب بکنن؟ اگر به حرفاشون گوش داده میشد و اینقدر وضعشون خوب بوده، کارگران که حق تشکل سازماندهی خودشونو نداشتن. در واقع با این دروغایی که از زمان شاه تعریف میکنه داره میگه که اگه ما هم بیایم توی اون دفترچه شکوفاییمون خیلی راجع به شما بررسی و تحقیق کنیم. جرئت نداره اونجا بنویسه که همه این مواردی که تو بالا گفتم در دفترچه شکوفاییمون جاش خالیه. راجع به چیزی که صحبت نکردیم اینه، فقط گفتیم یه بررسی میکنیم کارگران کارخانه‌های تولیدی مهم میمونن و بقیه موضوعات همه مسکوت میمونه. منوچهر بختیاری زندانی سیاسی و پدر پویا بختیاری از جانباختگان جنبش آبان 98 از زندان پیامی منتشر کرده و در اون نقدها و سوالاتی رو نسبت به رضا پهلوی منتشر کرده. رهبری مردمی که زیر سلطه رژیمی که مسلح است با نشسته‌های خارجی عکس گرفتن و دیدار با سرمایه‌داران محقق نمی شود. آیا برنامه عملی و سازوکاری برای سرنگونی از رژیم وجود دارد؟ اگر آری، اکنون که رژیم در ضعیفترین حالت ممکن است
چرا عملی نمی شود؟ این تماس از زندان هرمزگان و تماس گیران وعده دادید که در تدارک آمدن به ایران هستید. رهبر یا وعده نمی دهد یا اگر وعده می دهد عمل می کند. مگر می شود برای آزادی چشم به بیگانه دوخت، به کسانی که یک روز مردم و تمدن ایران را تهدید می کنند و روز دیگر با قاتلان همان مردم سر میز مذاکره می نشینند و توافق می کنند. اولی عکس‌العمل پهلوی این بودش که آنفالو کرد. تمام، موضوع حل شد. اما به این بسنده نکردن. آریا کنگرلو یا همون اللهیار کنگرلو از نزدیکان پهلوی اومده و در گفتگویی توی صدای آمریکا مطرح میکنه که این اصلا قره، اصلا من گوش نمیدم، اصلا ارزش نداره، اصلا موضوعیت نداره، اصلا چیز مهمی نیست. به شما قول میدم که اگر در نقد ایشون جوهری بود، یکی از ما 4 نفری که داشتیم صحبت میکردیم اون تفکر مشعشعانه و درخشانی که در انتقاد ایشون نهفته بود رو مطرح میکرد. شما زندان رفتن و مثلا قیمت پرداختن و انفرادی رفتن رو یک مبنای اعتبار میدونید. البته که میدونم آقای کنگرلو، البته کسی که داخل ایران در زندان جمهوری اسلامی، در انفرادی جمهوری اسلامی، زیر شکنجه جمهوری اسلامی، اعتبارش بیش از فعالانی که در خارج از ایران در امنیت نشستن و میگن نقد اونها قره. فکر کنین کنگرلو اومده مصاحبه میکنه حول موضوع منوچهر بختیاری و پیامش، اما پیامو گوش نکرده. منو میدونی چی انداخت؟ وقتی خمینی فتوا داد علیه سلمان رشدی توی پاکستان تظاهرات خیلی بزرگی صورت گرفته بود، میزدن، میکشتن، فحش میدادن، کتابای رشدی رو آتیش میزدن، عکس رشدی رو پاره میکردن، آتیش میزدن و با خیلی از اینا خبرنگار سوال کردن واسه چی دارین می خوندین این کتابو؟ یک نفر از کسایی که در این تظاهرات‌های در سطح جهان در دفاع از در واقع فتوای خمینی برای کشتن سلمان رشدی پا شده بود و آماده بود جونشم بده، کتابو تا همین امروز احتمالاً نخونده. های های سلمان رشدی، های های سلمان رشدی، های های سلمان رشدی، های های امریکا، های های امریکا، های های. کنگرلو از همون نوعه، فقط طرفدار پهلویشه. استاد دانشگاه صاحب اما احتیاجی نداره گوش بده به پیام منوچهر بختیاری. میدونی کی فقط گوش میکرد؟ وقتی این پیام قرار بود از مونیخ در نشست مونیخ پخش بشه و باعث افتخار فرقه پهلوی بشه، چون این فرقه نیاز داره این شکلی تغذیه میکنه. و وقتی موعد استفاده ازشون تمام شد، مثل بقیه موارد میذاره کنار. همین منوچهر بختیاری از زندان پیام فرستاده. کسی نگو این پیام رو تحت فشار فرستاده. امروز عکس‌العمل به پیام منوچهر بختیاری که فرستاده و فقط پرسیده که به من بگین که برنامه‌تون برای سرنگونی چیه؟ این سوال باعث این رفتارها شده. در شرایطی بسیار بسیار امنیتی، اینکه مجرایی باز شود و صدایی از داخل زندان‌های جمهوری اسلامی به خارج از ایران منتقل بشه، با چه هدفی این اتفاق افتاده؟ در همین اوضاع سعید قاسمی نژاد، نخست وزیر آینده منتخب رضا پهلوی، یه دونه توییت زده که یکم دلم براش سوخت. یعنی سعید قاسمی نژاد آخه از کار اون FTD هم همون بنیاد دفاع از دموکراسی ها که میاد به اسمش مصاحبه میکرد، همون نهاد اسرائیلی که میلیون ها دلار بودجه سالانه شونه و کار اصلیشون اساساً پیشبرد در جای انداختن سیاست دوستی با اسرائیل در آمریکا هست، اینها سعید قاسمی نژاد رو به نظر میاد، حالا ما فکر میکنیم، دیگرانی میگن اخراج کردن، خودش میگه کارش تموم شد بعد از 11 سال و 8 ماه 11 سال و 8 ماه داشته اونجا بودجه اونا رو میخورده، فاند میگرفته. بشک اتفاقی که افتاده اینه که سعید قاسمی نژاد توی این توییتش اومده اینو میگه، بذارین با هم بخونیم. میگه جنبش انقلابی مثل هر پدیده پیچیده دیگه‌ای فراز و فرود داره. فرودها زمان مناسبی هن برای شناسایی نفوذی‌ها و عنصرها از یک طرف و آدم‌های معتقد و پایه‌کار از طرف دیگه، تا جنبش انقلابی بتونه موثرتر سازمان پیدا کنه. در اصل حرفش اینه که خلاصه یه عده بریدن، اینا عنصر بودن. همه این کسانی که این روزها سوال دارن یا در جایی قرار گرفتن که میگن بالاخره چی شد، چرا این اتفاقاتی که قرار بیفته نیفتاد، این رضا خیلی حرفا زد، قولا داد رضا پهلوی و انجام نشد، رفتار هوادارانشون میبینن و موزیکشون راجع به جنگ و عواقبش چنین برخوردهایی رو به منتقدین میبینن
خب اینا باید بیا اسمی حالا رو این گروه بذارن، میگن آقا مبارزه داره پیش میره، الان ما در فرودیم، قبلا در فراز بودیم، الان در فرودیم، توی فرود سوسنسورا میرن، الان هر کی بره هر کی انتقاد بکنه سوسنسوره. فقط باید به قاسمی نژاد گفتش که تعداد این کسایی که دارن میرن بیش از اونه که بتونین با این اتهامات بترسونینشون یا منکوبشون بکنین. به نظر میاد اوضاع خرابتر از یک فراز و فرود عادیه آقای قاسمی نژاد. حالا البته میبینم که اون کارو یا ول کردی یا اخراجت کردن که تمام وقت به مشکلات این ور برسی. امیدوارم بتونی یک فرجی حاصل بشه و از این وضعیت خارج بکنی سامانتو. اما چرا شاهد چنین برخورد تند و طرد کننده و حذف کننده از سوی جریان پهلوی علیه آدمی مثل منوچهر بختیاری و کسان دیگه‌ای که در آینده بهشون معترض خواهند شد چنین رفتاری میکنن؟ چرا نمیان یه مقدار تعامل نشون بدن، بخوان یه تصویر خیلی دموکراتی از خودشون نشون بدن، بخوان تصویر اون طرفدار کثرت و پدر ملت رو نشون بدن؟ چرا این کارو نمیکنن؟ دلیلش در وهله اول اینه که به قول رضا پهلوی تو دی ان ای اینها هم چیزی وجود نداره، اینا چیزی به عنوان گفتگو و بحث با مخالفین یا منتقدین خودشون نمیشناسن، همه باید اونها رو بپذیرن. الان هم که دیگه پشتشون نوشته مردم تو ایران منو صدا کردن دیگه، این باعث شده که کسی مثل منوچهر بختیاری از زندان نتونه نقدشون بکنه. این روش برخورد اینا در عین حال قراره به بقیه همراهانشون بگه ببین جداشین ما رحم نداریم، حرف بزنین علنی علیه ما رحم نداریم، این که قبلا با ما بودید نبودید اینا و تا چه حد از شما ما سوء استفاده و استفاده کردیم اینا مهم نیست، ما میزنیم، به غیر انسانی ترین شیوه دست جمعی حمله میکنیم. دقیقاً کاری که جمهوری اسلامی با اعدام ها و دستگیری هاش و گشت و گذار خیابونیش میکنه که به مردم بگه ما هستیم و شما اجازه ندارید صداتون در بیاد. اما این فقط تنها مورد نیست. ببینیم مصداقی در این مورد چی میگه. میدونین که این تو کمیسیون عدالت انتقالی هم هست، احتمالا همتون منتظرین که عادلانه ترین موضع‌گیری رو ایرج جون میکنه، چون تجربه زندان هم داره، خیلی درد میکشه وقتی راجع به قربانیان حرف میزنید. اینو گوش بدین. میرن پیدا میکنن یارو کی اسمش منوچهر بختیاری. یارو کی اسمش منوچهر بختیاری. دقت که این چقدر تحقیرآمیز، فقط به خاطر یه چند تا سوال کرده. اینایی که ادعا میکنن زندان کشیدن به خاطر اعتقادات سیاسیشون و میدونن سرکوب و دیکتاتوری یعنی چی، چقدر کوچیش نه گندش تو خودشونه و چقدر وحشتناکه. منوچهر بختیاری کسی که ادعا میکنه حافظش خیلی خوبه، ادعا میکنه اسم بازجو و اینو اونو همه رو میدونه، یه میگه میرن پیدا کنن این کیه یارو. به پدر یه کشته شده‌ای که تمام این سالها برای دادخواهی هزینه داده، بیش از 7 سال تو زندانه، میگه این یارو. حالا بقیه‌شو گوش بدین. یه متن میدن معلومه داره از رو میخونه. معلومه داره از رو میخونه، مگه انکار کرده که از رو میخونه؟ کاملا مشخصه که یک متن منسجم در اختیارشه داره از روش میخونه. یعنی متنشو نوشته، یعنی احساس مسئولیت میکرده از اون زمان تلفنی که داره استفاده بکنه. چطور این متن زمان مونیخ میخوند اعتراض نکردی؟ تمام مشروعیت اینا، اصلا اسم اینا بگو چجوری مطرح شده. اسم اینا چجوری مطرح شده؟ دقت کنین. ببینید بذارید من یه نکته رو خدمتتون بگم. اینا بعد خسته نمیشه. نوار پر کرده من اینجا، منو ببرید تلویزیونا، ما پاسخ. چی کاری تو آخه؟ نه تو کاری هستی. من عمه پویا بختیاریم، بعد به من رسانه ها وقت بدن من بیام پرسشگری آخه تو چی کاری؟ شما با این وسیله داری به خون پسرت هم خیانت میکنی. او که دیگه زبون نداره که، ولی او برای نام شاهزاده رضا پهلوی رفت و کشته شد. اینجا رو دیدین چجوری مصادره کردن؟ برای نام رضا پهلوی رفت و کشته شد تو آبان ماه در کرج. در اون تظاهراتی که شعار دفاع از رضا پهلوی و امثال هم داده نشده، ادعا میکنه که برای نام رضا پهلوی رفت در آبان 98.
فش بشه آخون باید گم بشه. اینجا فاز 4 25 مهر 98 دم همگی گرم. 25 آبان 98 اینجا فاز 4 مهشن. همه اومدم بیرون دم همگی گرم. منم پسر کسی هستم میدونی، اومدم اینجا جونم رو خطر گذاشتم. مادرها پدرها شما هم بچه هاتون رو بگیم بیان بیرون. همتون گرم که حکومت عوض شه دیگه. در راه انقلاب دستم پاره کردم دم همگی گرم. اینجا اتوبان تهران کرج بکنم تا 11 12 25 آبان 98 اینجا. الان ببینید چند تا صاحب پیدا کرده. میگه الان ببینید چند تا صاحب پیدا کرده. به درستی ناهید شیرپیشه جواب اینو میده. ببینید چی میگه. پویا پسر کسیه. بله پویا صاحب داره. اون کس منم. اون کس منوچهر بختیاری که الان در حبسه. عمو دایی عمه هر کسی که در اطراف پویا بوده، در خاندان پویا بختیاری بوده، همه داریم هزینه میدیم. نه برای شهرت، نه برای مقام، پول، ثروت. اینا برای شما مهمه، برای ما مهم نیست. برای ما آرمان پسرم مهمه. ادعا میکنه که منوچهر بختیاری اومده صاحب پویا شده. بعد ادعا میکنه که خانواده نماینده فرد نیست. نعیز منوچهر بختیاری زندانه برای اینکه دادخواهی کرده، یعنی عاملیت مشخص داشته، موضوع سیاسی داشته، اومده توی شبکه‌های اجتماعیش و حرف زده راجبش، با پرچم عکس گذاشته، از رضا پهلوی دفاع میکرده، حتی در متنش میگه از سامانه پادشاهی دفاع میکنه. با من قطعا نظر سیاسیش متفاوته و اتفاقا به جناب عالی نزدیکه، اما انقدر شما انحصار طلب و کری و غیر منعطف هستید که هر گونه سوال و پرسشی رو به عنوان توهین به شاهزادتون و تضعیف سامانتون قلمداد میکنید. لزوما هم این نیست که آقا من یه اعتقاد عقایدی دارم، مادر من، پدر من لزوما منو نمایندگی نمیکنن. اینا همه جدید یادشون افتاده. وقتی پدر مادرها رو برمی‌دارن میارن تو مصاحبه مطبوعاتیشون اونجا نمایندگی میکنن، اما اگه همینا از زندان پس از 7 سال زندان برای دادخواهی بچه‌شون بیا نقد بکنن، اون وقت دیگه نمایندگی نمیکنن. دیگه منوچهر بختیاری هیچ ربطی به پویا بختیاری از لحاظ اینا نداره. اینا رو باید جدا کرد. جالبه اینا که اینقدر این رابطه‌های خونی براشون الان یهو نامهم شد چون نظر دیگه ای داره. منوچهر بختیاری اومده یه نقد کرده. منم چرا به این اسپرم این بابا اینقدر اهمیت میدن؟ پسر یه شاهی باشه خیلی مهمه، همه چیزم جوره و چفته و عین اونه. ولی پویا بختیاری ربطی به پدر مادرش نداره و بالعکس. بله در حوزه نظری اینا استقلال دارن. منوچهر بختیاری به عنوان منوچهر بختیاری اومده و دفاع میکرد از پهلوی و سامانش، به همون عنوان هم اومده نقد و سوال میکنه. جوابشو بدین. آدم ناشناسی هم لاغر برای کسایی که تو حوزه دادخواهی فعالن تو ایران، برای خانواده‌های دیگه اینا چهره‌های ناآشنایی نیستن. حرف‌های ناهید شیرپیشه در پاسخ به این آدم‌های واقعا رذل که حتی احساسات درست میگه ما تو ایرانیم، شما بیرون از ایران حرف‌هایی میزنید که اصلا مشمئز کننده است. من مادر و سایر مادران دادخواه رو عصبی میکنه، آزار میده. پویای من و پویاهای کشورم 1 بار کشته شدن، ولی شما با حرفاتون 1 بار دیگر پویا و پویاها رو میکشید. نکنید این کار رو. وقتی حرفی میزنید لطفاً قبل از به زبون آوردنش با خودتون یه مقدار فکر کنید. ببینید این حرف در یک رسانه به گوش میرسه، در فضای مجازی به گوش و به چشم بیننده و شنونده میرسه و مادری، خواهری داغدار اون رو میبینه و چه حالی بهش دست میده. همین الان که من توی اتاق خالی پویا رو تخت پویا نشستم، میدونید چه حالیم؟ کاش میتونستید تصور کنید. کاش یک لحظه خودتون رو میتونستید جای من بذارید، ولی نمیتونید و نمیخواهید، چون فقط به قدرت و مقام و همین چیزا فکر میکنید. به نظرم ناهید شیرپیشه در رذالت این جماعت لنگ مونده که چی بگه. راست میگه و چقدر دردناکه که عزیز تو از دست بدی، این همه هزینه بدی، 3.5 سال زندان و انفرادی و بیماری رو تحمل بکنی، پدر جانباخته بیش از 7 سال
در زندان باشه، کل خانواده دائم در رفت آمد و بازجویی باشن، خونه تخریب بشه، همه این اتفاقا رو تجربه بکنی، بعد دی تو خارج از کشور بشین بهت فوشم بدن، فقط برای اینکه جرأت کردی دو سوال بکنی با احترام کامل. و انواع انگ‌ها و اتهامات امنیتی و غیره حالا بعداً هم بیشتر و بیشتر و بیشتر میشه. اینو اون کسایی که هنوز این تجربه رو ندارن ببینن، جدی بگیرن. تجربه منوچهر بختیاری و ناهید شیرپیشه تجربه منحصر به فردی است، اما امیدوارم همینقدر هم منحصر به فرد بمونه و خانواده‌های دیگه چنین دردی رو تجربه نکنن. خیلی دردناکه که جایی امید ببندی، خیالت راحت باشه که میتونی اعتماد بکنی برای اینکه آینده و آزادی که میخوای با او به دست میاری و او مدیریت این روند رو اجرا میده و نجات میده و متوجه بشی که دشمن ما همینجاست. دروغ میگن، آمریکاست. نه؟ اینجاست اون اختلاف و فاصله‌ای که به طور واقعی بین خارج و داخل داره افزایش پیدا میکنه. و ناهید شیرپیشه داره میگه شمایی که تو خارج هستین یک لحظه نمیتونین تصور بکنین ما چه حسی داریم. و راست میگه. بسیاری دیگر هم نمیفهمن. همه ما نفهمیدیم که بنا به چه دلیلی با استفاده از با بازی با چه بخشی از احساسات این مردم و این جامعه اینا تونستن این پندمی اینجور گسترش بدن. و الا شما باید حساب بکنین جامعه‌ای که در سر گرونی بنزین میریزه تو خیابون، مردمی که به این دلیل میریزن و علیه جمهوری اسلامی شعار میدن، آزادی میخوان، چرا باید تصور بکنن که پهلوی میتونه اینو بهشون بده؟ امروز اما دارن میبینن که از خارج از کشور متاسفانه هیچ بخاری بلند نمیشه. دوستان عزیز، همه فهمیدن، مردم ایران امیدوارم بیشتر از ما، که اگه قرار اتفاقی بیفته در خود داخل و توسط خود اوناست. گوهر عشقی نیز مادر زنده یاد ستار بهشتی در یه پیامی جواب همین برخوردار داده و مشخصا به نظر میاد در پاسخ به مساقی است که اتفاقا خیلی روشن میگه که شنیدم که چند نفر از خرد لومپن هایی که سابقه آدم فروشی و فرصت طلبی و چرخش سیاسی هم دارن به برادر آزادی خواهمون منوچهر بختیاری، پدر دادخواه جاویدنام پویا بختیاری، فقط به خاطر نوشتن یه دردنامه انتقادی توهین و بی‌حرمتی کردن. ببینید همه دارن حساسن، دارن میبینن این برخوردها رو. جامعه تو همین تجربیاته که دوستان عزیز درس میگیره که کدوم نیروی سیاسی واقعا کنارشه و به حرفایی که میزنه اعتقاد داره و کدوم نه. و این شناخت بسیار ضروری بود از سامانه پهلوی. گوهر عشقی میگه که باید جلوی این رفتار زشت و غیر انسانی ایستاد. اینا هنوز به جایی نرسیدن، خدا رو بنده نیستن. وای به روزی که سوار خر مراد بشه. اینو من نمیگم، اینو گوهر عشقی میگه. اون روز شماغشون رو روی سر همه ما میکوبند. چقدر واقع بینانه است این نظر وقتی این رفتارها رو میبینه. گوهر عشقی میگه منوچهر بختیاری بخش مهمی از واقعیت‌های جامعه ایران رو گفته و صدای خیلی از مردم شجاع و رنجیده ماست. یعنی در واقع داره میگه این صدا رو نمیتونین حذف بکنین و قابل حذف نیست. این صدای انتقادیه که وجود داره، جنگ و تجربه کرده، دیده قولهایی که بهش دادید، قبلش رو تجربه کرد، دیده چجوری با کشته شده ها و عواقب این فراخوانتون برخورد کردید و بسیاری چیزهای دیگه. و میگه که من به عنوان یه مادر دادخواه از اون حمایت میکنم و خانه البته آزادی بی قید و شرطش هم هست. ناهید شیرپیشه سوال شجاعانه‌ای میپرسه، میگه ما این کار اقدامات رو کردیم، ما اعتراض کردیم برای اینکه آزاد بشیم، برای اینکه از این وضعیت ناراضی بودیم. خب چرا این همه زجر به جون خریدیم؟ چرا این همه هزینه دادیم؟ چرا بچه عزیز و دسته گلم رو از دست دادم و فدا شد؟ برای اینکه آزادی به دست بیاریم. اگه شما قراره اینجوری برخورد کنید، فرق شما، پس این چه فرقی که شما هم که بیاین سر کار اگر هنوز قدرت نگرفته این رفتارها رو دارید. تشخیص میده که پشت این برخوردهایی که ظاهرا این فرد و اون فرد داره میکنه چه سیستم یک دست و هدفمندی در سرکوب آراء مخالف و هر کس دیگری به جز خودشون وجود داره، تا حتی خانواده‌های دادخواهی که با اونها نه تنها همکاری کردن، براشون اعتبار خریدن سالها، حتی به اونها هم رحم نمی‌کنن قبل از رسیدن به قدرت. و این اون زنگ خطری است که جامعه داره میشنوه و این بسیار مثبته.
وقتی از فاصله خارج و داخل حرف میزنیم از چی دقیقا حرف میزنیم؟ از شرایط زیست متفاوتی حرف میزنیم که به قول معروف هستی اجتماعی ما هستش که شعور ما رو تعیین میکنه. در واقع میخوایم از این هستی‌های متفاوت مثال بیاریم. اجازه بدیم بریم سراغ یه نمونه. برای مثال مانا ماندگار. این دیسکویی است که اینا راه انداختن و ایرانیایی که دارن با اسم جاوید نامان حال میکنن. فرزند ایران و جانفدای اوست. این وضعیت سامانه پهلوی است در خارج از کشور، هر جایی که هستن. و یه نمونه دیگه هم مانا ماندگاره. مانا ماندگار یکی از نزدیکان سامانه پهلوی که در سخنرانی داشت در برنامه مونیخ اینها به عنوان یک فرد کویر، این ویدیو رو از خودش منتشر کرد در ابراز نگرانیش از وضعیت جان شاهزاده. ببخشید که با این سر و وضع دارم ویدیو میگیرم، اما بعد از دیدن اون ویدیو به قدری عصبانی هستم که دلم میخواست کوچولو باهاتون صحبت بکنم. در اینجا در واقع مانا ماندگار در بیمارستان مشغول هستش که عملهای زیباییش رو انجام بده که حقش هست، حق مردم هم هستش که از بهداشت و درمان برخوردار باشن. درست، اما در همون شرایطی که مردم بیمارستان از دست میدن، خودشون جونشون از دست میدن، نزدیکانشون از دست میدن، ایشون مشغول ای جان ای جان ای جان دارم میرم جشن و پایکوبی و خوشحالی از این که بالاخره کمک رسید و کمپین نظامی آغاز به کار کرد. خب این آدم ها چی از درد اون جامعه میفهمن؟ چی از اون کسایی میفهمن که می نویسن میگن نه اینترنت داریم، نه امنیت داریم، نه هیچ چیزی برامون نمونده، شغلمون هم از دست دادیم، داشتیم از طریق اینترنت یه خرید و فروشی میکنیم اونم از دست دادیم، هیچی نداریم، کارمو از دست دادم، زندگیمو از دست دادم. چند پیام اینجوری این چند روزه شما از ایران دریافت کردین؟ و بعد اینا دارن واسه خودشون اینجا زندگی های دیگه ای میکنن. این فقط یه نمونه بود. مانا ماندگار در واقع اینجا نشون میده در زمانی که مردم زیر بمباران بودن داشت عملهای زیباییشو میکرده، حقش هم هست. ولی ادای این که شما درد مردم رو میفهمین و میدونین اون مردم چی میخوان رو در نیارین. دقیقا اینجا دوتا دنیای متفاوتی است که واقعیه. اون مردم جای دیگه ایستادن، پول دوا و دارو برای بچه و عزیز و مریضشون رو ندارن. با همه ترس ها و بدبختی های این فجایعی که تو ایران جاریه دارن دست و پنجه نرم میکنن. بعد اینجا نشستین تو خیابوناتون جشن میگیرین، تو مهمونیاتون میرقصین، از ترامپ تشکر میکنین، شاهزاده‌تون خواهان ادامه بمباران میشه، بعد تازه ادعا میکنین شما صدای مردم شدین. در واقع اگر اپوزیسیون نتونه بر اساس رسیدگی به خواست‌ها و نیازهای واقعی مردمی که کارشون از دست دادن، نون بیارشون از دست دادن، خب اینا نوناور خانواده رو از دست دادن، اینا رو خارج از کشور چه کاری کرده که اون جامعه حس کنه واو خارج از کشور داره یه کاری برای ما میکنه، صندوق اعتصابات زده، کمک به خانواده‌های کشته شدگان جور کرده، صندوق برای مدرسه و کیف و دفتر فرزندان کشته، چی کار کرده واقعا؟ یعنی اگر امروز نیروی نتونه به این نیازها، و اینا فقط نیازهای مادی نیست، نتونه در کنار مردم بیسته با طرح این خواست‌ها و کمک برای برآوردن امکانات عادی یک زندگی، عملا نمیتونه اعتماد مجددی در بین این مردم کسب بکنه.
چند خبرم بگم کوتاه. در روز دوشنبه 27 آپریل دادگاه متهمان به قتل مسعود مسجودی برگزار شد. این دادگاه فقط به موضوع تمدید یا عدم تمدید مدت حبس متهمین اختصاص یافت. این زمان دوباره تمدید شد. به این معنی میفهمیم که دادستانی اسناد مدارک کافی برای اینکه اینها رو هنوز در حبس نگه داره داشته. دادگاه گویا قراره 4 جون اگه اشتباه نکنم مجددا تشکیل جلسه بده و در اون موقع حدود 2 ماه دیگه است، در اون موقع جلسه به شواهد قتل رسیدگی خواهد کرد. همونطور که من در یک ویدیو مفصل دیگه پرونده مسجودی رو توضیح دادم و تمام روند شکایتاش و مسئله قتلش و در واقع حدسیات پلیس رو توضیح دادم، گفتم که متهمینی که در رابطه با این قتل دستگیر شدن، یعنی آرزو سلطانی و مهدی احمدزاده، برگزار کنندگان مراسم و تظاهرات‌های به نفع رضا پهلوی در ونکوور بودن. افراد شناخته شده‌ای که مسجودی علیهشون شکایت کرده بود و دادگاه قرار بود تشکیل بشه در این رابطه که مسجودی به قتل رسید. از سوی دیگه در مورد فردی که سوسپاشی کرده بود به رضا پهلوی در برلین نیز خبرنگار نشریه بیلد آلمان سوال کرده از پلیس و پلیس بهش گفته که این یک فرد 22 ساله است، 2 تابعیتیه و وقتی میگیم 22 سالشه و آلمانیه یعنی اینکه حداقل 8 سال باید اقامت آلمان رو داشته باشه و بتونه اینجا پاسپورت آلمانی بگیره. با توجه به سنش نتیجه میگیریم یا با خانواده‌اش در سن کودکی به اینجا مهاجرت کرده و یا اینکه اینجا به دنیا اومده. و معمولا پلیس البته اطلاعات بیشتری میده در این موارد، ولی این بار به خاطر حفظ امنیت او با حملاتی که بهش شده بود و تهدیداتی که شده بود به نظر میاد که پلیس به همین مقدار بسنده کرده. اما این موضوع همچنان هات است و جمع‌آوری کمک مالی برای حفاظت از شاهزاده ادامه داره و تا جایی که دفتر ارتباطات شاهزاده رضا پهلوی اعلام کرد که پولاتون رو فقط از طریق اون وبسایت ایران رو پس میگیریم بفرستین و جای دیگه اعتبار نداره. چرا؟ به نظر میاد تو تمام شهرها شروع کرده بودن پول جمع کردن برای اینکه حفاظت شاهزاده پول و این موضوع پول در بین سامانه پهلوی و در شهرهای مختلف یکی از موضوعات درگیری‌های بین سلطنت طلباست. در شهرهای گوناگون گروه‌های مختلف شدن، چندین گروه دارن برنامه میذارن، هر کدوم پول خودش رو جمع میکنه. اما رضا پهلوی گفت پول منو نمیتونین بخورین، پول منو بفرستین به حساب ایرانو پس میگیریم تا بتونم امنیتمو بهتر تامین کنم. 40,000 نفر به گفته خودشون در ایران کشته شدن، جونشون از دست دادن. اینا به فکر هیچ صندوقی برای کمک به هیچ کسی نیفتادن، ولی یه دونه سوس ریخ رو گردن شاهزاده. اینا به فکر جمع‌آوری پولهای کلونی از سوی سرمایه‌داران و هواداران خودشون در خارج از کشور افتادن تا همه رو تا آخرین قرونی که میتونن ازشون پول بکشن تحت عنوان امنیت شاهزاده. موضوع صندوق کمک به اعتصابات کارگری همچنان موضوعه. 2 میلیون پول صندوق کارگری چی شد؟ چرا فکر میکنن که حافظه ما یاری نمیده که این سوالات رو دوباره بکنیم؟ با این وضعیتی که اینا شروع کردن آخرین دلارها و یوروها و پولهای اداره کار و ولفر و خدمات اجتماعی این دولت‌ها رو که هوادارشون دارن میگیرن ازشون بگیرن تحت عنوان کمک مالی، من توصیه میکنم به رضا پهلوی و تیمش که به حرف ویسی مداح خبرنگارشون گوش بدن که امارات الان یکی از متحدین شماست. یک بازیگر جدید در کنار ما مردم ایران و اسرائیل قرار خواهد گرفت به زودی و اون امارات متحده عربی. بهش رجوع بکنین، پول خوب میدن. قبلا هم از اون منطقه شما پول دریافت کردید، به هشت اونجا پولهای بیشتری هست و شما هم که بوی پولو همیشه خوب حس میکنید. مرسی از اینکه تا این لحظه با من بودین و برنامه رو دنبال کردین. اگه برنامه رو دوست داشتین برای دوستان و آشنایتون بفرستین. از انتقادات و نظرات شما استقبال میکنم. مرسی از همتون و امیدوارم مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.